سلام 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 دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. Bonsoir bonsoir. Salut mes amis, salut, ça va? Salut. Bonsoir. امیدوارم که حال همتون خوب باشه. خب بچه ها، صدا و تصویر من اوکیه؟ اینم لطفاً به هم بگین که آیا صدا و تصویرم اوکی هستش؟ هفته پیش متاسفانه به خاطر مشکلات اینترنت نتونستیم لایو رو برگزار کنیم. امیدوارم که این هفته اوکی باشه. خب دوستان، من اینترنت رو عوض کردم. امیدوارم که الان اوکی شده باشه. اوکی، الان اوکیه، خدا رو شکر. خب پس میتونیم شروع کنیم. Oui, on peut commencer. اوکیه. خب خدا رو شکر. بیشتری ها میگن که اوکیه. بچه ها، ما مدام قطع و وصل میشه. صدا و تصویر خوبه. خب خیلی ها میگن که صدا و تصویر خوبه. من که مشکلی ندارم. اوکی. بونسوار. بچه امروز میخوام روی بخش دوم اوکی. امروز میخوام روی بخش دوم کتاب وکابولر تماتیک کار کنیم، چون که هفته پیش متاسفانه نتونستیم. بخش دوم بخش خیلی مهمیه. کتابمون اوکیه. خب خدا رو شکر. خوبه. کتابمون وکابولر تماتیک هستش که خیلی کتاب خوبیه. لغت‌ها رو به صورت دسته‌بندی شده بهتون معرفی میکنه. بچه‌ها صدام خوبه الان؟ اوکی. خب بخش دومش در مورد l'environnement و l'écologie صحبت میکنه. l'environnement و l'écologie کلاً همه چیزهایی که مربوط به محیط زیست و طبیعت و محیط اطرافمون میشه. دو تا کادر اول رو نگاه کنید بچه ها. دو تا کادر اول خیلی مهمن. دارم روی صفحه 11. الان خوب شدش. خب خدا رو شکر. داریم روی صفحه 11 کار میکنیم. سکسیون دوم l'environnement et l'écologie. C'est bien. Ok, je suis contente. میخوایم اول روی دو تا کادر بخش لسون سیل کار کنیم. کادر اول رو نگاه کنید. La nature. مرسی. ممنون از دوستانی که میگن صدا و تصویر چطوره که من متوجه بشم. امیدوارم که تا آخرم خوب بمونه. ممنونم. کادر اول رو نگاه کنید. بچه‌ها فقط من صحبت نکنم توی لایو، یعنی خیلی دوست دارم که شما هم صحبت کنید. اگر سوالی دارید، حالا من خودم یه سری سوال ها میپرسم در طول لایو، میخوام که شما هم صحبت کنید، با هم یک تعاملی داشته باشیم. بریم سراغ کادر اول. یعنی چی؟ یعنی la nature. les milieux naturels. les milieux naturels یعنی زیستگاه طبیعی، محل زندگی جانوران، محل رویش گیاهان، کلاً زیستگاه طبیعی به طور کلی میشه les milieux naturels. les ressources naturelles. les ressources naturelles. Bonsoir. Les ressources naturelles
یعنی منابع طبیعی. بچه‌ها دقت کنید، اولی یه دونه ال داره، اولی یه دونه ال داره، دومی 2 تا ال داره. چرا؟ چون اولی اسممون مذکره و دومی ressources اسممون مؤنثه، به خاطر همین ناتورل توی مورد دوم با 2 تا ال اومده. پس les ressources naturelles یعنی منابع طبیعی. la flore که یک توضیح کوتاهی هم جلوش آورده، les espèces végétales. Les espèces végétales. Qu'est-ce que ça veut dire? En persan on dit کلن هر چیزی که مربوط به گیاه هستش. Excellent. Fond et flore. Oui, oui, exactement. پوشش گیاهی میتونیم بگیم توی زبان فارسی، به لفلور میتونیم بگیم پوشش گیاهی و برعکسش همین چیزی که الان شما هم گفتید، لفون. Les espèces animales. Les espèces animales یعنی حیات وحش، هر چیزی که مربوط به جانوران هستش. پس یک بار دیگه من لغت‌های این کاد رو براتون میخونم. Les milieux naturels, les ressources naturelles, la flore, les espèces végétales, la faune, les espèces animales که میشه پوشش گیاهی و حیات وحش. این دوتا مهمن، معمولا با هم میان، la flore et la faune. خب بچه هر سالی که دارین حتما میتونید بپرسید، هر کادری که تموم میشه، تنوع گیاهی دقیقاً، هر کادری که تموم میشه میتونید سوالتون رو از من بپرسید. بریم سراغ کادر دوم، les problèmes écologiques. les problèmes écologiques یعنی مشکلاتی که محیط اطرافمون میتونه داشته باشه، محیط زیستمون میتونه داشته باشه، مشکلات زیست محیطی. میخوام قبل از اینکه این کادر رو شروع کنیم شما به هم بگین محیط زیستمون میتونه چه مشکلاتی داشته باشه، چه مشکلاتی میتونه برای محیط زیستمون به وجود بیاد. اینو میخوام شما به هم بگید، چند تا مورد اگر میدونید. چه مشکلاتی میتونه برای محیط زیستمون پیش بیاد؟ مثلا یه مثال، خودش اولش گفته la pollution. آلودگی یه مشکلیه که محیط زیست رو در بر میگیره. دیگه چه مشکلاتی هستش؟ Bonsoir. دیگه محیط زیستمون میتونه چه مشکلاتی داشته باشه؟ Pollution. Merci, bien sûr. Pollution. La pollution. آلودگی. C'est un grand problème. دیگه چی؟ La pollution. Oui, la pollution. دیگه چه مشکلاتی میتونه داشته باشه محیط زیست؟ بچه‌ها دقت کنید، درسته که این کتاب یعنی وکابولر تماتیک برای سطح B2 هستش، اما بچه‌های A2 و B1 هم میتونن ازش استفاده کنن. excellent. sécheresse. merci. échauffement. oui. خشکسالی، گرم شدن زمین. merci beaucoup. حالا بیایم ببینیم اینجا چه مشکلاتی رو گفته. اول از همه les déchets. merci. les déchets. déforestation. bravo. déforestation یعنی نابودی و خرابی جنگل ها. déforestation. ببینیم اینجا چه مشکلاتی رو گفته. اولیشو که گفتیم la pollution یعنی آلودگی. دقت کنید اومده فعلش هم بعدش گفته polluer. la pollution polluer. بچه اگر میخواین لغت ها رو کلن وکابولر رو بهتر یاد بگیرید و حفظ کنید، بهتره که اسم، فعل و صفت رو با هم دیگه حفظ کنیم. یعنی چی؟ یعنی مثلا من دارم یه متنی میخونم، میرسم به کلمه la pollution. خب میگردم میبینم میشه آلودگی. میام سرچ میکنم،
خب حالا فعلش چی میشه؟ یعنی آلوده کردن چی میشه؟ میشه پولوه. خب فعلش میشه این. حالا صفتش چی میشه؟ آلوده. میشه صفتش میشه صفت پولوسیون و پولوه، یعنی میخوام بگم آلوده، میگم چی؟ میگم polluer. Merci beaucoup. E avec accent. polluer. پس میام این ستا رو کنار هم می نویسم که وقتی دوباره میخوام بیام مرور کنم لغاتی که تا الان خوندم، این ستا کنار هم جلوی چشمم باشه. این یه روش خیلی خوبه. La pollution, polluer. Les émissions de CO2. یعنی le dioxyde de carbone. همون انتشار دیوکسید کربن. این هم یه مشکل محیط زیسته. سومین مشکلی که میتونه داشته باشه le gaspillage. le gaspillage. قشنگ خیلی مهمه. le gaspillage. کی میدونه le gaspillage چی میشه؟ معنیش چی میشه؟ le gaspillage. که فعلش هم میشه gaspiller. le gaspillage اسمشه، فعلش میشه gaspiller. به چه معنی هستش؟ معنیش چیه؟ Qu'est-ce que ça veut dire؟ excellent. هدر دادن. gaspiller فعلش میشه هدر دادن، تلف کردن. وی اسراف. gaspillage هدر دادن. excellent. gaspillage خودش به معنی اسرافه که حالا فعلش میشه gaspiller. merci. merci beaucoup. exactement. très bien. بچه‌ها نمیدونم که آیا آهنگ ایرانکور رو شنیدید یا نه. یه آهنگ خیلی فوق‌العاده است. حتما اگر نشنیدید بهتون پیشنهاد میکنم که گوش بدید. توی آهنگ ایرانکور یه جا میگه که ایرانکور j'avais 20 ans je gaspillais le temps. هدر دادن. excellent. je gaspillais le temps یعنی زمان رو هدر میدادم. پس gaspiller به معنی هدر دادنه که اسمش میشه le gaspillage. مشکل بعدی les énergies polluantes. Ah oui, exactement. C'est le chanteur. Les énergies polluantes. انرژی های آلوده کننده. Les énergies polluantes. Comme quoi les énergies polluantes? Comme le gaz, comme le pétrole, comme le charbon. مثل گاز، مثل نفت و مثل زغال. یه نکته اینجا میخوام بهتون بگم، یه نکته مهم که حالا شاید اکثرتون هم بدونید این نکته رو، ولی بچه‌ها دقت کنید. گفتیم polluer میشه آلوده. حالا اینجا داریم polluant یعنی آلوده کننده، چیزی که باعث آلودگی میشه. این نکته مهمیه. مثلا یه مثال خیلی ساده براتون میزنم. fatigué میشه خسته. حالا خسته کننده، چیزی که باعث خستگی میشه fatigant یا fatigante. پس fatigué خسته، fatigant چیزی که باعث خستگی میشه. مثل اینجا polluer آلوده، polluant چیزی که باعث آلودگی میشه. این fatigante. excellent. یا fatigant. fatigante pour féminin, fatigant pour masculin. حالا یه سوال ازتون دارم با همین حالا نکته که گفتیم. دپریمه میشه افسرده، ناراحت. دپریمه. حالا افسرده کننده چی میشه؟ دپریمه میشه
افسرده، ناراحت. میخوام حالا بگم افسرده کننده. میخوام بگم یه چیزی افسرده کننده است. مثلا میخوام بگم این فیلم، این کتاب افسرده کننده است. دپریمان. مرسی. اکسلان. دپریمان avec A. non, avec A. Déprimant. Merci beaucoup. Excellent. اوکی. این دوتا کادر اولمون بودش. حالا بریم سراغ دوتا کادر بعدی. یه سری مشکلات هستش. Il y a quelques problèmes écologiques. اما راه حلای این مشکلات چیه؟ این هم میخوام قبل از اینکه بریم وکابولر رو خودمون بخونیم شما به هم بگید. مشکلات رو گفتید. comme la pollution, comme le gaspillage, comme par exemple les énergies polluantes. حالا راه حل های این مشکلات چیه؟ چیکار باید بکنیم برای اینکه مشکلات رو نداشته باشیم؟ برای اینکه آلودگی نداشته باشیم؟ برای اینکه اسراف نداشته باشیم؟ چه کارهایی باید انجام بدیم؟ این هم دوست دارم خودتون اول به هم بگید. چه راه حل هایی هستش برای اینکه این مشکلات محیط زیست رو نداشته باشیم؟ چی کار میتونیم بکنیم؟ مثلا من یه مثال براتون میزنم. یکی از راه حل هایی که اینجا نوشته La consommation responsable هستش. On utilise du vélo à la place de... Excellent, oui. On peut utiliser le vélo. On peut utiliser le vélo. Les énergies naturelles ou on peut dire les énergies propres. Merci. Excellent. اینا همه راه حل هایی هستش که میتونیم ازشون استفاده کنیم. حالا بریم ببینیم اینجا چه راه حل هایی گفته. Les solutions. Les solutions. Le tri des déchets. Séparer le verre, le plastique, séparer les poubelles. Le tri des déchets. Séparer le verre, le plastique, le papier. Le tri به معنی بازیافته. مصرف صحیح انرژی. این هم یک راه حل دقیقا. Le tri به معنی تفکیکه. Je suis désolée. به معنی تفکیکه. و déchets به معنی آشغال و زباله هست. پس میگه زباله هامون رو تفکیک کنیم. این اولین راه حله. C'est la première solution. Le tri des déchets. Comme le verre, comme le plastique, comme le papier. Deuxième solution. Ah, merci. Les énergies renouvelables. Oui, oui. Il faut recycler des déchets. Excellent. Bravo, merci. Deuxième solution, c'est ça. Deuxième solution, c'est le recyclage des déchets. Recyclage des déchets. یعنی چیکار کنیم؟ یعنی بازیافت کنیم. اون آشغال هایی که قابل بازیافت هستن رو بازیافت کنیم. La consommation responsable. Consommation responsable. یعنی مصرف درست یا درست مصرف کردن. مثلا هدر ندیم یه چیزی رو. این دقیقاً la consommation responsable دقیقاً برعکس le gaspillage هستش. اون هدر دادن این مصرف درسته. Consommation responsable. La production biologique. La production biologique. Acheter moins de vêtements. Oui, pourquoi pas. C'est une solution aussi. Oui. La production biologique. یا میتونیم به جای بیولوژیک بگیم بیو. از محصولات ارگانیک و طبیعی استفاده کنیم. C'est une solution. La production biologique. بچه‌ها دقت کردید
اینو مطمئنم خیلیاتون میدونید ولی خب باز من میخوام تاکید کنم. کنسوماسیون، پرودوکسیون، یه چیز دیگه هم بالا داشتیم، همینا بودش. نه، کنسوماسیون، پرودوکسیون، پولوسیون، اینا همشون آخرشون با سیون تموم میشه و مؤنث هستن. پس اسمهایی که آخرشون با سیون تموم میشه معمولا مؤنثن، مثل کنسوماسیون، پرودوکسیون، پولوسیون. اکسلنت، سیون، وی وی. پرزرواسیون، میگیم لا پرزرواسیون، اینم هستش. اوکی، پس اینها راه حلایی بودش که میتونستیم برای مشکلات استفاده کنیم. من یک بار دیگه براتون میخونمش. Le tri des déchets, séparer le verre, le plastique, le papier, le recyclage des déchets, la consommation responsable, information, merci, oui, information avec sion, c'est féminin. La consommation responsable, la production biologique ou bio. Ce sont les solutions. Ok, cadre آخر. Les enjeux. Le développement durable. Le développement durable. اگر اشتباه نکنم یکی از شماها این رو گفته بودش وقتی داشتیم صحبت میکردیم راجع به سولوسیون ها. گفته بودش اگر اشتباه نکنم le développement durable. توسعه پایدار. حالا یعنی چی؟ یعنی ما نیازهامون رو جوری برطرف کنیم که محیط زیست، محیط اطرافمون آسیبی نرسونیم. این میشه développement durable. La préservation des ressources. بچه‌ها la préservation به معنی حفظ و نگهداریه. منابعمون رو حفظ کنیم، حفاظت کنیم ازش. La sauvegarde des espèces. La sauvegarde des espèces. اینم تقریبا به معنی حفظ و حمایته. مثلا میتونیم بگیم la sauvegarde des forêts. اینم درسته. La sauvegarde des forêts. حفظ جنگل ها. و در آخر la protection de la biodiversité. La protection de la biodiversité. چقدر کلمه با سیون داریم و همشون فمیننن. اینجا هم یکی دیگه. La protection c'est féminin. و la biodiversité بچه‌ها به معنی همون تنوع زیستیه. La biodiversité. خب این 4 تا کادری بودش که اینجا داشتیم. خیلی مهم بودن، کلمه‌های خیلی خوبی توشون بودش. آیا از این کادرها سوالی دارید؟ اگر سوالی دارین از من بپرسید. Bonsoir. Pas de questions? اوکی. بعد از این 4 تا کادری که خوندیم 2 تا تمرین خیلی خوب هستش. 2 تا تمرین خیلی خوب و مهمه. شد تمرین این کتابا خیلی خوبن. حالا من راجع به این کتاب صحبت میکنم. تمریناش کلا خیلی خوبه. حتما حالا ما که توی لایو حلش میکنیم با هم دیگه راجبشون صحبت میکنیم ولی تمریناش خیلی مهمن. باعث میشه که اون کلماتی که تا الان خوندید رویزه بشن، دوره بشن، بتونید دورهشون کنید. بریم سراغ اگزرسیس نمرو 1. Retrouvez، من سوال براتون میخونم. Retrouvez dans la liste ci-dessous le nom correspondant à chacun des verbes suivants sans oublier l'article. Par exemple, بالا خوندیم. Par exemple, polluer, écrivez les mots. کدوم کلمه رو میخواین براتون بنویسم؟ به من بگید که چون کلمه ها اینجا هستش میتونید PDF کتاب و یا خود کتاب رو تهیه کنید. کلمه ها همه اینجا هستش ولی باز اگر کلمه من گفتم و میخواید براتون بنویسم حتما بهم بگیرش. اوکی، بریم سراغ تمرین اول.
Par exemple polluer la pollution. اینجا براتون 3 تا فعل آورده. il y a 3 verbes trier, consommer, recycler. trier, consommer, recycler. حالا میخواد چی؟ میخواد که این 3 تا فعل رو شما اسمش رو بگید، مثل پولوه که میشه لا پولوسیون. حالا به هم بگید که تریه اسمش چی میشه، که اون بالا هم خوندیم با هم دیگه. تریه به معنی سهر جان PDF کتاب توی کانال تلگرام آقای کریمی هستش، از اونجا میتونید دانلودش کنید. این لایو هفته پیش که فکر کنم عاطفه جان هم گفتند PDF کتاب هست توی کانال تلگرام، میتونید دانلودش کنید. اوکی، جدا سازی کاملا درسته، تفکیک. اما سوال میگه که مرسی لوتری اکسلان. سوال میگه که اسمش چی میشه، یعنی تریه میشه فعلش، اسمش میشه لوتری. مرسی لوتری. اون بالا هم گفتیم لوتری د دشه. مرسی. کنسومه، کنسومه یعنی مصرف کردن. کنسومه به من بگید که اسمش چی میشه. لوتری. مرسی مرسی oui. La consommation. Excellent. Bravo. La consommation. Consommer فعلشه، مصرف کردن. consommation اسمشه. بچه ها دقت کنید که تری نداره آخرش. دقیقا مثل کادر سوم. Le tri sans نداره. La consommation. Bravo, merci. La consommation. La consommation. Excellent. Merci. Troisième verbe. Recycler. Recycler. این هم اسمشو داشتیم توی کادر سوم. recycler چی میشه؟ recyclage. Le recyclage. Excellent. C'est masculin. Comme le tri, c'est masculin. Le recyclage. Merci mes amis. Recycler. Le recyclage. Super. Excellent. حالا من یه سوال دیگه ازتون دارم قبل از اینکه بریم سراغ تمرین بعدی، چون حالا در ادامه اون حرفی که گفتم بهتره که اسم و صفت و فعل رو با هم دیگه یاد بگیریم. به هم بگید که قابل بازیافت چی میشه. مثلا میخوام بگم این یه چیز قابل بازیافته، اینو چی باید بگم؟ صفتش چی میشه؟ میخوام بگم قابل بازیافت. recyclage اسمشه دقیقاً. لو recyclage این میشه بازیافت. حالا فعلش میشه recyclable. مرسی. براوو. recyclable. recyclable. excellent. oui. این میشه قابل بازیافت، یه چیزی که قابل بازیافته. recyclable. merci mes amis. super. très bien. recyclable. excellent. بریم سراغ تمرین دوم که تمرین خیلی مهمیه. Exercice numéro 2. Recyclable. Excellent. این میشه قابل بازیافت. Exercice numéro 2. Associer le terme à sa définition. بچه باز یه کلمه دیگه. Définition. آخرش سیون داره و میگه la définition. مؤنثه. Associer یعنی وصل کنید. Associer. 4 تا کلمه اینجا بهمون داده و باید وصلش کنیم به تعریفایی که سمت راست هستن. Le gaspillage. Le gaspillage. تعریف gaspillage چی میشه؟ 1, 2, 3 ou 4. اگر بخوایم برای gaspillage یه تعریف فرانسوی بگیم، به نظرتون کدوم از این گزینه های سمت راست میشه؟ گزینه ها رو بخونید. من براتون یه دور میخونمشون. Numéro 1. Le fait,
de répartir les déchets selon leur nature, verre, papier, plastique, etc. 2. Le fait de penser la croissance sur le long terme de façon respectueuse pour l'environnement. 3. La dégradation de l'environnement généralement due à l'activité humaine. Et 4. Le fait de jeter à la poubelle des produits encore consommables. Numéro 4. Merci. Numéro 4. 4. Excellent. Numéro 4. بچه‌ها گفتیم که گسپیج هایلایتر حتما همراهتون باشه. از اینجا به بعد البته صفحه قبلم درست بوده، یعنی جمله ها و کلمه های کاربردی داشت، اما از اینجا به بعد خیلی چیزای خوبی قراره یاد بگیریم. مرسی. نمره 4. بچه‌ها به شماره 4 دقت کنید. برای اونایی که کتابو ندارن میخونم یه بار. میگه le fait de jeter à la poubelle. jeter à la poubelle. همین الان هایلایتش کنید، خیلی مهمه. jeter à la poubelle یعنی دور انداختن، توی سطل آشغال انداختن. des produits encore consommables. encore consommables یعنی دور انداختن یا حالا توی آشغال انداختن محصولاتی که هنوز قابل استفاده‌اند. consommer. la consommation consommable. باز دوباره 3 تا اسم، فعل و صفت. consommable. encore consommable. مرسی. B c'est le tri. خب le tri چی میشه؟ 1 2 ou 3. le tri گفتیم که به معنی بازیافته. numéro 1, numéro 2 ou numéro 3. بچه‌ای که کتابو دارن یا PDF رو دارن به نظرتون numéro 1. excellent, bravo. numéro 1, numéro 1. merci beaucoup. براتون میخونم. le fait de répartir les déchets selon leur nature, verre, papier, plastique, etc. merci. numéro 1. excellent. میگه که طبق چیزی که اون حالا آشغال ها و زباله ها هستند از هم جداشون کنیم. اگر شیشه اند، اگر کاغذن، اگر پلاستیکن. سوپر. مرسی. c'est le développement durable. همون چیزی که صفحه قبل با هم دیگه خوندیم. ببینیم مثلا تعریف فرانسویش چی میشه. le développement durable. 2 تا گزینه برامون موندش. 2 et 3. تعریف دیولپمنت دورابل کدوم میشه؟ گفتیم که دیولپمنت دورابل معنی توسعه پایدار. نمره 2. excellent, bravo. numéro 2. le fait de penser la croissance sur le long terme et de façon respectueuse pour l'environnement. دقیقا همون تعریفی که من گفتم. باید نیازهامون رو طوری برآورده کنیم، طوری رشد کنیم، طوری ترقی کنیم. la croissance به معنی رشد، که به محیط زیست آسیبی نرسونیم. و در آخر la pollution. c'est numéro la pollution. یه گزینه برامون موند. numéro. quel numéro? numéro 3. c'est la pollution. numéro 3. merci, bravo. numéro 3. la dégradation. باز یه سیون دیگه داریم. numéro 3. merci. la dégradation de l'environnement généralement due à l'activité humaine. بچه
La dégradation به معنی خرابی و ویرانیه. میگه خرابی محیط زیست که معمولا ناشی از چی میشه؟ l'activité humaine، فعالیت انسانی. کارهایی که آدما میکنن معمولا باعث آلودگی میشه و تخریب محیط زیست. ممنونم. مرسی مزامی، سوپر. بریم سراغ لالیست که یه سری وکابولر خیلی خوب براتون آورده وقتی که میخواین راجع به طبیعت صحبت کنید. parler de la nature. اومده 3 دستش کرده. le، la flore، la faune. بریم با هم بخونیم و روی کلمه ها. l'étang بچه، l'étang به معنی برکه و تالاب، یه همچین چیزیه. l'étang. le fleuve. بچه یک نفر گفتش که قطع شد صدا. اوکیه؟ صدام اوکیه؟ صدا و تصویرم اوکیه؟ ممنون میشم بهم بگید. صدا و تصویرم اوکیه؟ ممنون میشم که بهم بگید اگر اوکیه که ادامه بدیم. الان اوکی شد. خب خدا رو شکر. le fleuve. الان بله مرسی از دوستای عزیزی که به من میگن و خیلی تعامل میکنن، شرکت میکنن توی لایو. ممنونم ازتون. کمی قطع شد دوباره اومد. الان که شد. خب خدا رو شکر. ادامه میدیم. le fleuve، la rivière. دوتاشون به معنی رودخونن بچه ها. اینو شما میخوام بهم بگین بچه ها. le fleuve و la rivière هر دوتاشون به معنی رودخونند، اما quelle est la différence entre un fleuve et une rivière؟ کی میدونه اینو؟ چه فرقی بین فلوو و ریویر هستش؟ هر دوتاشون یه معنی دارن، به معنی رودخونه. حالا چه فرقی با هم دیگه دارن؟ Quelle est la différence entre un fleuve et une rivière؟ دوتاشون به معنی رودخونن. یک فرقی با هم دیگه دارن؟ نه، دوتاشون به معنی رودخونن. Excellent. Comme la Seine. خب oui, comme la Seine, exactement. ممنون بچه. حالا بیایم سمت راست این کادر. براتون اصلا خودش سوالو گفته quelle est la différence entre un fleuve et une rivière؟ Un fleuve et une rivière sont tous les deux des cours d'eau, mais le fleuve se jette directement dans la mer. یعنی مستقیما فلوو به دریا میریزه. Et le fleuve est plus gros qu'une rivière. بزرگتر از ریویر هستش. Et plus gros qu'une rivière. کتاب وکابولر تماتیک. جلد کتابمونم این شکلیه. وکابولر تماتیک. پس فرقشون اینه. دقیقا چیزیه که اکثر شما هم گفتید. حالا یه مثال اومده گفته La Seine est un fleuve qui traverse Paris et se jette dans la Manche. باز اومده یه نکته دیگه هم پایینش گفته avec plaisir. یه نکته دیگه هم پایینش گفته La Loire qui se jette dans l'océan Atlantique est le plus long fleuve en France. میگه این La Loire
طولانی ترین رودخونه فرانسه است. اما اینجا یه ساختار خیلی خوب داریم بچه ها. دقت کنید. Et le plus long fleuve en France. طولانی ترین رودخانه فرانسه. اومده اینجا از سوپرلاتیف استفاده کرده. طولانی ترین، زیباترین، بلندترین، این ترین ها. یعنی دوتا چیز رو مقایسه نمیکنه. برتری یه چیزی رو بین بقیه گزینه ها میگه. به ساختار نگاه کنید و میخوام این جمله رو به هم بگین به عنوان یک مثال و یک تمرین. میخوام بگیم که با هم برای مثال پاریس زیباترین شهر فرانسه است. یه مثال با هم بزنیم. پاریس زیباترین شهر فرانسه است. کی میتونه بگه این جمله چی میشه با همین ساختار سوپرلاتیف؟ میخوام بگم پاریس زیباترین شهر فرانسه است. برام بنویسید. چطوری میتونم این جمله رو بگم که یه تمرینی هم بشه برای این ساختار. Merci. La plus belle ville en France. La plus belle ville. زیبا Paris la plus belle ville. اونم بعدش بگین. Paris est la plus belle ville en France. زیباترین شهر فرانسه است. ممنونم. مرسی. مرسی مزمی. بونسوار. اوکی. برگردیم سر ردیف اولمون. بقیه la plus belle en France. Excellent. Oui. Le port که به معنی بندره. La côte به معنی ساحله. و le bord de mer. Le bord de mer اونم به معنی کنار دریاست. بریم سراغ la fleur. میاد کلمه هایی که مربوط به کلاً گیاهه به همون میگه. مثل la forêt, le bois دوتاشون به معنی جنگلن. La forêt, le bois. L'arbre. Bonsoir. L'arbre به معنی درخته. حالا میخوام بگم درخت میوه. مثلا میخوام بگم این یه درخت میوه است. اون l'arbre رو نگه میدارم. میوه چی میشه؟ میشه fruit. حالا میام یه تیه آخرش اضافه میکنم. fruitier. یعنی درخت میوه. fruitier. Comme quoi par exemple? Comme le pommier. Pomme, la pomme میشه سیب. Le pommier میشه درخت سیب. Le pommier. Le poirier. اینو شما به من بگید. چه درختیه؟ Le poirier. Citronnier. Oui, citronnier. Le poirier چه درختیه؟ poire خود درخت گلابی. مرسی. براو. poirier درخت گلابی. excellent. درخت گلابی. super. poire, oui. Poire c'est le fruit. Poirier c'est l'arbre. La branche گلابی. excellent. La branche به معنی شاخه. La branche. La feuille به معنی برگ درخت. La feuille یا حالا برگ گیاه. L'herbe به معنی اون علف و چمن. L'herbe. La plante oui. La branche میشه شاخه. La feuille میشه برگ. دقیقاً زهرا جان. La plante خودش به معنی گیاهه. La plante.
La fleur خب میدونیم دیگه اکثرا به معنی گله. La fleur حالا اومده چند تا مثال زده مثل چه گلایی؟ La fleur comme quoi par exemple la tulipe la tulipe لاله گل لاله la jonquille la jonquille بچه دقت کنید که اون دوتا الش خونده نمیشه la jonquille la jonquille مثل گل نرگس la ah comme rose excellent oui comme rose c'est une fleur et la marguerite la marguerite گل مینا. پس یه بار دیگه براتون اسم گلا رو میخونم. La tulipe, la jonquille, la marguerite. حالا یه سوال ازتون دارم. بچه میخوام بگم که یک دسته مثلا گل لاله، یه دسته گل مینا، مثلا اون یه دسته گل چی میشه؟ چی باید بگم؟ مثلا میخوام بگم یه دسته گل روز، یه دسته گل مثلا مینا. Un bouquet. Merci. Merci سحر. Un bouquet de حالا اسم گل رو میارم. مثلا un bouquet de jonquilles. Un bouquet de marguerite. Un bouquet de fleurs. Super, excellent. پس میگم un bouquet. Le pétale یعنی گلبرگ le pétale و la tige به معنی ساقه. حالا بریم سراغ لفن. Un bouquet. مرسی مرسی. توی این قسمت اسم یه سری از حیوان ها رو آورده مثل un coq خروس un mouton گوسفند un tigre ببر un requin بچه به آخرش دقت کنید requin صدای un requin کوسه شد اوکی شد صدا و تصویرم یه لحظه رفت ولی فکر کنم الان اوکی شد درسته ممنون میشم بهم بگید اوکی شد فکر کنم که دوباره بس شدم خب خدا رو شکر یه بار دیگه براتون میگم une araignée به معنی عنکبوت une araignée از ببر دوباره بگین بله حتما un tigre ببر un requin کوسه un crocodile همون کروکودیل une panthère به معنی یوزپلنگ une mouche به معنی مگس une araignée به معنی عنکبوت و un moustique به معنی پشه این هم اسم یه سری حیوان رو گفته بود خب ببینم چقدر وقت داریم باید بریم روی متنم کار کنیم ولی خب قبل از متن خیلی دوست دارم که این اصطلاح رو بهتون یاد بدم با موتون میخوام ببینم که این اصطلاح رو اول خودتون میدونید که چیه بچه‌ها فرض کنید که من دارم راجع به یک موضوعی صحبت میکنم با دوستم یا حالا با یک نفر بعد موضوعمون یهو عوض میشه میریم در مورد یه چیز دیگه صحبت میکنیم بعد دوباره میخوایم برگردیم بیایم راجع به موضوع اول صحبت کنیم میشه این رو به
bonsoir. خب بچه ادامه بدیم. اوکی خب همون صفحه 13 بودیم. قسمت سوم که گفتش cette pollution entraîne le réchauffement climatique. گفتم که این réchauffement climatique رو بچه گفته بودیم چند تاتون. میگه چی؟ میگه این آلودگی فعل entraîne یعنی موجب میشه. موجب چی میشه؟ réchauffement climatique یعنی اون گرم شدن جو زمین. via l'effet de serre. via c'est-à-dire par. via l'effet de serre. توسط چی؟ l'effet de serre. گازهای گلخانه‌ای. ce qui constitue une menace pour plusieurs espèces animales. اینم جمله مهمیه. میگه ce qui constitue. اون سوکی منظورش همون l'effet de serre. گازهای گلخانه‌ای باعث ایجاد چی میشن؟ une menace یعنی یک تهدید. une menace pour plusieurs espèces باعث ایجاد یک تهدید برای گونه‌های مختلف جانوری میشه. et entraîne de nombreuses conséquences comme la multiplication des catastrophes naturelles. C'est le livre vocabulaire thématique, page 13, l'entretien. خب و میگه entraîner. باز فعل entraîner رو داریم. میگه موجب چی میشه؟ nombreuses conséquences. عواقب متعددی مثل la multiplication. باز یه سیون دیگه داریم. la multiplication. از فعل multiplier میادش یعنی افزایش. باعث افزایش کاتاستروف ناتورل یعنی اون فجایع طبیعی مثلا زلزله، مثل سیل، باعث ایجاد افزایش اونها میشه. نیوای کتاب B2 اما بچه های A2 و B1 هم میتونن ازش استفاده کنن. پس یه بار دیگه این جمله رو میخونم. entraîne de nombreuses conséquences comme la multiplication des catastrophes naturelles. باعث افزایش فجایع و حوادث طبیعی میشه. avec plaisir. و سوال آخرش چیه؟ Que pouvons-nous faire au quotidien pour protéger l'environnement? quotidien. میگه توی روزمره ما چیکار میتونیم بکنیم برای اینکه از محیط زیستمون، محیط اطرافمون حمایت کنیم یا نگهداری کنیم، مراقبت کنیم، حفاظت کنیم. Chacun peut consommer par changer son mode de consommation. این جمله بچه خیلی جمله مهمیه. خیلی جمله مهمیه. یه بار دیگه براتون میخونمش. Chacun peut commencer par changer son mode de consommation. Chacun اینجا یک پرونومه یعنی هر کس. هر کس میتونه با چی شروع کنه؟ این جمله چی میشه؟ میتونید شما به من بگین یعنی چی؟ Changer son mode de consommation. Qu'est-ce que ça veut dire? Changer son mode de consommation. معنیش چیه؟ Changer son mode de consommation. Excellent, bravo. changer میگه نحوه مصرفمون رو تغییر بدیم. حالا مثلا کاهش بدیم. منظورش اینجا از تغییر یعنی که عوض کنیم اونجوری که داریم مصرف میکنیم. روش مصرف رو عوض کنیم. Excellent. هر کسی میتونه نحوه مصرف خودش رو تغییر بده. براوو. اکسلان. changer son mode de consommation. بچه مهمه. جملهش خیلی جمله خوبیه. chacun دیگه نیومده از اسم استفاده کنه. بگه مثلا chaque personne. اومده گفته chacun یا مثلا بگه chaque gens. اومده گفته chacun peut commencer par changer son mode de consommation. Du fait de la surconsommation,
Du fait de la surconsommation, les ressources de la terre sont en train de disparaître. بچه اینم جمله خیلی مهمه. Du fait de یعنی en raison de به دلیل چیزی. Du fait de به دلیل چی؟ surconsommation به دلیل مصرف بیش از حد منابع زمین. اینو که مطمئنم توی نیروی A1 بهش برخوردید و یادش گرفتید. sont en train de در حال ناپدید شدنن. Nous achetons du neuf en trop grande quantité et nous jetons à la poubelle des produits encore consommables. این همون جمله‌ایه که توی صفحه قبلا با هم یاد گرفتیم. میگه ما همه چیز رو نو میگیریم. نف به معنی نو. و اون چیزایی که قابل مصرفه رو به دلیل مصرف بیش از اندازه منابع زمین در حال تموم شدن است. دقیقاً جمله به این معنیه. میگه که ما همه چیز رو از نو میگیریم و اونایی که قابل استفاده است باز رو میندازیم توی سطل آشغال. Ce gaspillage est à l'opposé du comportement responsable que nous voulons promouvoir dans le cadre du développement durable. میگه این gaspillage، این اسراف à l'opposé de بچه صدام اوکیه؟ فکر کنم الان اوکی شدش. یه بار دیگه جمله رو الان صدام اوکی شد؟ ممنون میشم به هم بگین که چون چند نفر گفتن قطع شد صدا، میخوام ببینم که الان اوکی شده. دیگه میخونم. میگه که trier les déchets, séparer le plastique, le verre, le papier, etc. est également indispensable pour permettre leur recyclage systématique. بچه اینجا indispensable رو داریم که خیلی مهمه. indispensable یعنی nécessaire، ضروریه. یه که تفکیک زباله هایی مثلا پلاستیک، شیشه یا کاغذ همچنین برای امکان بازیافت سیستماتیک ضروریه. پس وقتی یه چیزی ضروریه میتونید بگید indispensable. اوکی. بچه ها سوالی دارین راجع به این متن؟ اگر سوالی دارین به هم بگید. بریم با هم یک تمرین آخرم حل کنیم، بعد دیگه این بخش به پایان میرسه. سوالی دارین؟ pas de question, pas de problème. C'est ok. بله حتما. بله. خب حالا بریم ببینیم چقدر از این متن متوجه شدیم. بریم با هم یک اگزرسیس حل کنیم. اگزرسیس numéro 1. Vrai ou faux justifié. Vrai ou faux justifié. امتحان اوغل دارین راجع به اکولوژی. امیدوارم که این لایو بهتون کمک بکنه. خب بریم سراغ اگزرسیس numéro 1. Vrai ou faux justifié. بچه اینجا اومده 4 تا جمله گفته، باید بگیم که طبق اون متنی که خوندیم جمله ها درست هستن یا غلطن. من جمله ها رو براتون میخونم، به من بگید که درستن یا غلطن. Numéro 1. Ariel travaille dans une entreprise de produits biologiques. C'est correct. Ariel travaille dans une entreprise de produits biologiques. C'est vrai ou non? C'est faux. طبق متنی که خوندی. Non, c'est faux. Excellent. Oui, c'est faux. Merci. Faux.
Feu, excellent. Ariel travaille dans une organisation non gouvernementale. Oui, c'est feu. Merci. Numéro 2. La priorité selon Ariel est d'utiliser moins d'énergie fossile. Numéro 2. La priorité selon Ariel est d'utiliser moins d'énergie fossile. C'est vrai ou faux؟ la priorité میشه اولویت. C'est vrai, excellent, merci. C'est vrai. اولویت همینه. Numéro 3. Merci, vrai. Vrai, excellent. Numéro 1, feu. Numéro 2, vrai. Numéro 3. Certains animaux disparaissent à cause du changement climatique. Certains animaux یعنی بعضی از حیوان‌ها دارن ناپدید میشن به دلیل این تغییرات جوی. C'est vrai ou faux? C'est vrai, merci, oui, exactement. Changement climatique, c'est un problème. Vrai, super. Vrai, excellent. Et numéro 4, l'effet de serre est le phénomène responsable du fait que la surface de la Terre se réchauffe. میگه این گازهای گلخانه‌ای دلیلیه که سطح زمین داره گرم میشه. C'est vrai ou faux? C'est vrai. Oui. Merci. 4. C'est vrai. Excellent. دقیقا توی متنم گفتش که این گازهای گلخانه‌ای هستن. Le réchauffement climatique via l'effet de serre. C'est vrai. Excellent. Merci beaucoup. Merci. بچه‌ها تمرین 2 رو میتونید خودتون انجام بدین. ببینید که باز آیا کامل متن رو متوجه شدید یا نه. صفحه 15 و 16 لغت‌هایی داره که ما اکثریتش رو تقریبا بیشترش رو با هم کار کردیم توی این چند تا صفحه. فقط یک بخش کوچیک داره که به نظرم مهمه. اگر اوکی باشید برای آخرین مطلب اون بخشم کار کنیم. صفحه 15 رو نگاه کنید بچه‌ها. قسمت A تیتر 4 رو میگه La disparition des espèces. این به نظرم مهم بود. La disparition des espèces. بریم اینو کار کنیم و لایو رو به اتمام برسونیم. Une espèce menacée یا میتونیم بگیم une espèce en danger. یعنی یک گونه که حالا میتونه گونه جانوری باشه، میتونه یک گیاه باشه، بیشتر گونه های جانوری که در خطرند. منس رو داشتیم اینجا. منسه یعنی تهدید دارن میشن، در خطرند. Une espèce menacée, une espèce en danger. En voie de disparition, en voie d'extinction. En voie de disparition یعنی در حال انقراضن، دارن انقراض میشن، دارن منقرض میشن. یکم از در خطر بودن بیشتره، دارن منقرض میشن. و در آخر اون اسپس éteinte یک گونه‌ای که کاملا منقرض شده. اون اسپس éteinte منقرض شدن. پس اولی در خطرن، در خطر انقراضن. دومی در حال انقراضن و سومی منقرض شدن. این به نظرم بخش مهمی بود. خب بچه ها این لایو هم به اتمام رسید. حتما مثل دایناسورا دقیقا حتما تمرینایی که مونده رو انجام بدید، باز دوره کنید و اگر هم سوالی دارید از من بپرسید. در حد 1 دقیقه بمونیم که بعدش لایو رو به اتمام برسونیم.
اگر سوالی دارین در مورد کتاب، در مورد هر چیزی. بچه کتابمون وکابولر تماتیک هستش. هم میتونید تهیه کنیدش، هم میتونید پی دی افش رو از کانال تلگرام فرانسه دان لا رو دانلودش کنید. مرسی از شما که همراه من بودید و تمام. اگر یک مقدار لایو قطع و بس میشد متاسفانه مشکل اینترنته. سطح کتاب سطح B2 هستش، اما بچه های A2 و B1 هم میتونن ازش استفاده کنن. برای A1 راستیتش یک مقدار شاید سنگین باشه. البته چیزایی هستش که میتونن بچه های سطح A1 هم از این کتاب استفاده کنن، ولی احساس میکنم یک مقدار شاید سنگین باشه. بچه های سطح A2 B1 و B2 یا حالا بالاتر میتونن از این کتاب استفاده کنن. Merci mes amis, merci beaucoup pour ce soir. J'espère que vous allez passer une bonne soirée. ممنون از شما دوستان. ممنون. Merci mes amis. Au revoir et à très vite. Au revoir. Bonsoir.